اتریوم چیه؟ چه ویژگی هایی داره؟ چه چیزی بلاکچین اتریوم رو منحصر به فرد میکنه؟ آیا اتریوم رقیب بیت کوینه و روزی میتونه جایگاهش رو بگیره؟ سلام، من پردیس از مجموعه آستریک آکادمی هستم و قرار امروز با معرفی کامل اتریوم و ارز دیجیتال بومی این شبکه یعنی اتر پاسخ تمامی سوالات و ابهامات ذهنی شما رو در خصوص این ارز بدم. قبل از اینکه شروع کنیم دنبال کردن ما رو در شبکه‌های اجتماعی آستریک آکادمی فراموش نکنید تا علاوه بر آگاهی از آخرین مباحث و اخبار آموزشی حمایت خودتون رو از این مجموعه برای تولید محتوای بیشتر و بهتر اعلام کرده باشید. همچنین اگر بخشی از اصطلاحات به کار برده شده در این ویدیو براتون مبهم بود میتونید در قسمت دانشکده آستریک آکادمی به زبان ساده با اونا بیشتر آشنا باشید. ضمناً محتوای این ویدیو رو با دقت دنبال کنید چون در پایان هر قسمت میتونید با شرکت در مسابقه و پاسخ به سوالاتی که از محتوای همین ویدیو مطرح میشه از طرف اسپانسر آکادمی ارز دیجیتال رایگان دریافت کنید. لینک مسابقه هر ویدیو هم معمولاً در قسمت کپشن یا انتهای اون قرار داده میشه. پس با من همراه باشید. دنیایی رو تصور کنید که کاملا غیر متمرکزه و همه مردم به صورت مستقیم و بدون اینکه نیاز باشه به واسطه‌ها اعتماد کنن از خدمات مختلف مالی و غیر مالی استفاده میکنن. توی همچین دنیایی کنترل همه سیستم ها دست مردمه و هیچ شخص یا نهادی نمیتونه در کار این سیستم ها تداخل ایجاد کنه. این دنیا هدف و آرمان اتریومه. اتریوم ایجاد شده تا برای انجام امور زندگیمون به هیچ بانک، شرکت و نهاد دیگه‌ای به جز خودمون نیاز نداشته باشیم. اتریوم یک شبکه متن‌باز و غیر متمرکزه که بر پایه فناوری بلاکچین ساخته شده و متعلق به هیچ دولت و سازمانی نیست. هر کسی میتونه تو گسترش شبکه اتریوم نقش داشته باشه، اما چون ساختار توزیع شده داره قابل دستکاری نیست. حتی اگر خالقش هم بخواد نمیتونه در اون تغییراتی ایجاد کنه. هر خدمات دیگه جدا از خدمات پولی و مالی رو میشه روی این شبکه توسعه داد. بدون اینکه صاحبان فناوری لازم شبکه‌های مجزا پیاده سازی کنن، میتونن پروژه‌های مستقل خودشون رو در قالب توکن بر روی این شبکه ارائه بدن. در واقع اتریوم یک قدم پا رو فراتر از بیت کوین گذاشته و امکان اجرای غیر متمرکز کدهای کامپیوتری یا همون قراردادهای هوشمند رو روی شبکه خودش فراهم کرده تا بتونیم علاوه بر پول سایر سیستم‌ها رو هم غیر متمرکز کنیم. ایده پرداز اصلی این پروژه یک جوان روسی کانادایی به نام ویتالیک بوترینه که از حامیان بیت کوین بوده و با الهام از بیت کوین ایده غیر متمرکز کردن همه چیز رو تحت عنوان شبکه اتریوم در سال 2013 ارائه داد. بعد از 2 سال در سال 2015 رسما شبکه اتریوم رو راه اندازی کرد. به لطف اتریوم الان هر کسی میتونه برنامه غیر متمرکز خودش رو توسعه بده. تا قبل از پیدایش اتریوم توسعه دهنده ها برای ساخت ارز دیجیتال خودشون مجبور بودن از اول یک بلاکچین جداگانه رو کدنویسی کنن، اما امروز همه خیلی راحت میتونن بدون ساخت شبکه جدید و با استفاده از شبکه اتریوم ارز دیجیتال مستقل یا همون توکن بسازن. ارز دیجیتال بومی شبکه اتریوم اتر نام داره و واحد اختصاری اون با ETH نشون داده میشه. این دارایی به عنوان واحد پولی شبکه و همچنین راهی برای پرداخت هزینه‌ها و کارمزدها در نظر گرفته میشه. بنابراین هر چقدر که محبوبیت شبکه اتریوم افزایش پیدا کنه، از نظر تئوری ارزش اتر هم افزایش پیدا میکنه که خب تا الان همین اتفاق افتاده. اتریوم در حال حاضر دومین ارز دیجیتال با ارزش دنیاست. مثل بیت کوین اتریوم هم مبتنی بر استخراج کار میکنه، یعنی افرادی که قدرت سخت افزارهاشون رو در اختیار این شبکه قرار بدن در ازای اون پاداش دریافت میکنن که این مسئله در نهایت باعث امنیت و تایید شدن تراکنش‌های شبکه اتریوم میشه. البته قرار اتریوم 2 هم راه اندازی بشه که هدفش مقیاس پذیری بیشتر برای انجام تراکنش‌های سریعتر و ارزان‌تره. در اتریوم 2 به جای الگوریتم اثبات کار از الگوریتم اثبات سهام استفاده میشه. در روش اثبات سهام افراد برای مشارکت در کار اعتبار سنجی تراکنش‌ها و ایجاد بلاک باید اتر بخرن و در یک کیف پول به شبکه اختصاص بدن. به این ترتیب میتونن در کار تایید تراکنش‌ها مشارکت داشته باشن و اتر پاداش بگیرن. با این روش برای مشارکت در شبکه دیگه نیازی به خرید سخت افزارهای گران قیمت نیست. پس برای انجام هر تراکنش در شبکه اتریوم باید کارمزد پرداخت بشه که این کارمزد در واقع پاداش ماینرهای اتریومه. گس هم همون کارمزد شبکه اتریومه که به صورت توکن این شبکه از کاربر دریافت میشه و در حال حاضر هم هزینه‌اش خیلی بالاست. خب پس تا اینجا با شبکه اتریوم مزایا و روش‌های به دست آوردن اون آشنا شدیم و به این جنبندی رسیدیم که اتر سوخت شبکه اتریومه و اعتبار سنج‌های شبکه یا همون ماینرها پاداش خودشون رو با اتر دریافت میکنن.
به عنوان مبحث پایانی بد نیست یه مقایسه فنی بین این ارز و بیت کوین داشته باشیم. اگر بیت کوین و اتریوم را از نظر مقیاس پذیری با هم مقایسه کنیم، با بررسی زمان بلاک و سایز بلاک میشه گفت که در حال حاضر بیت کوین حداکثر 7 تراکنش در ثانیه انجام میده، اما اتریوم میتونه تا 16 تراکنش در ثانیه رو پردازش کنه و حتی در بروزرسانی‌های آینده هم میتونه به صدها تراکنش برسه. نکته جالبتر در مقایسه بیت کوین با اتریوم اینه که تعداد واحدهای بیت کوین محدود هستن، اما اتر به صورت نامحدود عرضه میشه. ولی بازم افراد زیادی هستن که به آینده اتریوم امیدوارن و سرمایه‌گذاری روی این ارز دیجیتال رو سودآور میدونن. ولی چطور میشه اتر داشته باشیم؟ علاوه بر ماین کردن، اتر رو میشه از صرافی‌های ارز دیجیتال خریداری کرد و روی کیف پول‌های نرم افزاری و سخت افزاری ذخیره کرد. برای آشنایی با کیف پول‌های اتریوم و ویژگی‌های اون توصیه می‌کنم به بخش معرفی کیف پول‌های آستریک آکادمی مراجعه کنید. همچنین بخش معرفی صرافی‌های ارز دیجیتال آستریک آکادمی میتونه تو پیدا کردن یک صرافی معتبر برای خرید اتریوم به شما کمک کنه. امیدوارم که اطلاعات این ویدیو مفید بوده باشه و نتیجه لازم از تماشای اون به دست آورده باشید و در آخر هم برای حمایت بیشتر از آستریک آکادمی لایک، نظر و اشتراک گذاری فراموش نشه. انتشار این ویدیو هم با ذکر منبع از نظر تیم آکادمی موردی نداره. ممنون از اینکه همراه ما بودید.